به نام خداوند بخشنده و مهربان. برادر و خواهر عزیزم، ماه رحمت، ماه مغفرت، ماهی است که در این ماه بندگان الله رو به سوی الله می آورند، همگی به سوی الله می شتابند. ماهی است فرصت برای بنده تا اینکه توبه بکند، خود را از گناهان پاک بسازد و به سوی الله نزدیک بشود. بسیار فرصتی مناسب است برای ما بندگان که در طول سال خطاگی های از ما سر زد تا پشیمان بشویم از خطاهای کرده خود و توبه بکنیم و به سوی الله باز بگردیم. و به هیچ وجه و صورت ما باید از رحمت الله ناامید نباشیم، نوابسته از این که کدام خطاها از ما سر زده باشد. هم الله رب العزت و الجلال در قرآن عظیم و شان می فرماید: استعیذ بالله، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. بگو ای بندگان من که بر زیان خود اسراف کرده اید، از رحمت خدا ناامید نشوید، زیرا خدا همه گناهان را می بخشد، اوست بخشاینده و مهربان. الله سبحانه و تعالی بجوز از شرک تمام گناهان را می بخشد. از رحمت الله باید ما ناامید نباشیم، چون الله تعالی در جای دیگری قرآن می فرماید: استعیذ بالله و هو الذی یقبل التوبة عن عباده و یعفو عن السیئات و یعلم ما تفعلون. و اوست که توبه بندگانش را می پذیرد و از گناهان عفوشان می کند و هرچی می کنید می داند. الله تعالی از تمام کارهای ما باخبر است، اما نوابسته از این به ما فرصتی توبه کردن را عطا فرموده است تا اینکه از گناهان خیش پشیمان شویم و توبه بکنیم، طلب مغفرت بکنیم و به سوی الله باز بگردیم. و درهای توبه الله همیشه باز هستند تا زمانی که جان در حلق غرغره نکند و یا اینکه آفتاب از مغرب بخیزد. طبیعی است که انسان ها خطا می کنند، طبیعت انسان هاست خطا کردن و گناه کردن، اما انسان مؤمن و مسلمان باید از خطاهای خیش، از گناهان خیش پشیمان شده توبه بکند و به سوی الله باز بگردد و باید از رحمت الله به هیچ وجه و صورت ناامید نگردد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارکش می فرماید که والذی نفسی بیده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم غيركم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که قسم به آن ذاتی که جان من در دست اوست، اگر شما گناه نکنید الله تعالی شما را از میان می برد و قومی دیگری را به جای شما می آورد تا اینکه گناه کنند و از الله طلب مغفرت بکنند و الله تعالی آنها را ببخشد. در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که کل ابن آدم خطاء، تمام فرزند آدم خطاکار است و خیر الخطائین التوابون، اما بهترین خطا کنندگان توبه کنندگان هستند. و در جای دیگر می فرماید که والتائب من الذنب کمن لا ذنب له، و شخصانی که از گناه های کرده خیش توبه می کنند گویا که اصلا گناه نکردند. بنابراین ماه مبارک رمضان فرصت است برای توبه کردن، برای شستشو از گناهان و
از تمام معصیت هایی که از ما سر زد در طول این سال، در این ماه مبارک خود را از آنها پاک بسازیم و به سوی الله باز بگردیم و کوشش کنیم که دیگر به این گناهان و معصیت ها باز نگردیم، خصوصا در این روزهایی که این وبا در تمام جا پهن شده ایستاده است. این درس تکان دهنده و عبرت باید باشد برای من و شما که از گناهان خیش دست بکشیم، توبه بکنیم و به هیچ وجه و صورت ناامید نباشیم از رحمت و مغفرت الله. هر گناه و هر خطای از ما سر زد، نوابسته از این شیطان باید ما را ناامید نسازد و ما امید نیک داشته باشیم نسبت به الله و از رحمت الله ناامید نباشیم. شاعر بسیار خوب می‌فرماید: بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا، این درگه ما درگه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. البته برادران عزیز، توبه کردن شرط ها دارد. مختصراً این شرط ها این هستند: انسان باید پشیمان شده باشد از گناهی کرده خیش. دوم، انسان باید از صدق دل از الله طلب مغفرت و بخشش بکند. سوم، کوشش کند که دوباره به این گناه باز نگردد. چهارم، اگر این گناهی کرده انسان متعلق به حقوق دیگر انسان ها باشد، باید ضرری رسانده اش را جبران بکند و از اونها طلب بخشش بکند. اگر این شروط بجا آمد، ان شاء الله که الله تعالی توبه اش را قبول می کند و دنیا و آخرتش آباد می شود و الله تعالی خوشبختی و خوشحالی و خرسندی دنیا و آخرت را نصیبش می گرداند. با امید این که با تن صحت و سلامت ماه مبارک رمضان را روزه بداریم آنچنانی که سزاوار است که روزه داشته شود و با امید این که الله تعالی من و شما را در زیر سایه رحمت و مغفرت خیش قرار بدهد و روزه های ما را قبول بفرماید و این وبا را از بالای سر مسلمانان دور بگرداند. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.